ببین یه سری حرکت پا دوست دارم یاد بگیرم که تو همه رقصام ازش استفاده بکنم، خیلی هم سخت نباشه. این ویدیو مال توه. میخوام بریم سراغ 6 تا پایه اساسی، پاهایی که شما توی هر رقصی با هر موزیکی میتونید ازشون استفاده کنید. خوش اومدید به هفته دوم، ویدیو دوم از 8 هفته ویدیو شروع از پایه. سحر هستم، خیلی خوش اومدید به کانال من. کسایی که تا اینجا همراه من بودن خیلی سپاسگزارم و کسایی که تازه جوین شدن خیلی خوش اومدید. اینجا کانال خودتونه واسه اینکه رقص یاد بگیرید، مربی خودتون توی خونه باشید. اولین پامون پای معروف سوزنی که توی رقصای ایرانی بدون استثنا قابل استفاده است و باهاش میتونید تمامی حرکات دست رو انجام بدید. فقط به شرطی که هر پایی که یاد میگیرید بچه‌ها سعی بکنید که باهاش تو مسیرهای مختلف حرکت بکنید. یعنی چی؟ بریم ببینیم. حرکات پای سوزنی رو دقت بکنید. خیلی ساده است. من یک پا رو میذارم رو زمین کامل و پام صافه بدون اینکه زانوش بشکنه و یه پای دیگه که بهش میگیم پای تکیه‌گاه، یه پای دیگه هم پای محرک منه که رو پنجه است. من روی این پای محرک بالا و پایین میرم و پای ثابت من زانوش نمیشکنه، فقط پای محرکم. برای اینکه حرکتم هم ظریف دیده شه سعی میکنم پاهام رو نزدیک هم نگه دارم، خیلی فاصله از هم نمیدم. حالا این پا رو انقدر سعی میکنم برای خودم تکرار کنم و اکسانم توی حرکت بیشتر رو به زمینه، ضربمو بیشتر رو به زمین میزنم تا اینکه خودم رو بکشم بالا و مکس بکنم. پشت سر هم ریتمیک به خودم میگم 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. حالا چرا 4 تایی 8 تایی؟ اکثر موزیکای ایرانی 4 تایی 8 تایی ان دیگه. یه بار دیگه 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. هر پایی که زمین میخوره رو میشمارم. چرا میشمارم؟ این شمردن بی نهایت و من کمک میکنه که وقتی یه موزیکی به گوشم میرسه، دست رو هم یاد گرفتم، بتونم راحت‌تر با پام سینک بکنم. حالا بعضیا با شمارش خیلی راحت نیستن، ریتم که میاد بدنشون ذاتاً باهاش به حرکت در میاد. اینو برای اونا نمیگم، کسایی که ذهن ریاضی دارن و دوستان همه چی رو با شمارش یاد بگیرن. پس این پای سوزنی تا جایی که میتونید، تا این ریتم تو بدنتون ننشسته، سعی کنید حسابی تمرینش بکنید. برای اینکه یه تمرینی هم خوب تو ذهنتون بمونه، حداقل 8 بار 16 تا 32 تکرار انجامش بدید. یه ویدیو خیلی خوب واسه اینکه از حافظتون حرکت ها نره و چه روشی رو استفاده بکنید دارم. اینجا کلیک کنید و حتما اون ویدیو رو ببینید، به خاطر اینکه شما یاد میگیرید چجوری حفظ کنید، چجوری تمرین کنید که کلا رقص یا یه زنجیره یا یه طراحی رقص رو فراموش نکنید. خب این ویدیو خیلی به دردتون میخوره. حرکت استپ تپ یا گام ضرب هستش. من با یک پای راستم شروع میکنم، گامو میذارم 1، ضربه رو که پای دیگم میاد کنارش میشه 2، پایی که رو پنجه است شروع کننده حرکت بعدیه 3 و پای دیگه میاد کنارش 4، باز اون پا میره رو پنجه، پس شروع کننده حرکت بعدی من همیشه پاییه که رو پنجه است. دوباره میرم با شمارش میرم 1 2 3 4 5 6 7 8. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8. دقت کردین؟ این پا خیلی میتونه تو رقصهای مختلف استفاده بشه. حواستون باشه اینا رو قراره حتما ترکیب کنیم. ما تو ویدیو بعدی که قراره چند تا دست رو بگم با این پاها ترکیب بکنیم. نگران نباشید، شما فقط همینا رو تمرین کنید، بذارید تو پس زمینه ذهنتون بمونه. عجله نکنید که سریع میخوام دست رو برم، سریع میخوام 1000 تا کار انجام بدم باهاش. نه، عجله نکنید، یواش یواش. بریم سراغ سومین پا. به این پا میگیم گام ضرب عقب یا کراس بک.
کراس یعنی هر پایی که ضربدری میشه. پس وقتی اسم کراس میاد یعنی تو باید پات حالت ضربدری یا قیچی طوری به خودش بگیره. حالا من عین استپ تپ یا گام ضربه دارم انجامش میدم. به جای اینکه پام بیاد کنار پای دیگم، این سری پام میره پشت پای دیگم. یعنی پای راست رو میذارم چپ میره عقب، دوباره چپ میاد راست میره عقب. راست رو میذارم چپ پشت پای راست، چپ رو میذارم راست پشت پای چپ. پشت سر هم تکرار بکنم با شمارش 1 2 3 4 5 6 7 8. شما که الان دارید نگاه میکنید پس پاشید همزمان انجام بدین. حداقل این جلسه 1 خوب تو ذهنتون بمونه. جلسه 1 پا منظورمه. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8. دوباره اینا رو قرار با هم ترکیب بکنیم. باریکلا، خیلی خوب از پسش برمدی. بریم حرکت چهارم. حرکت چهارم یکی از معروفترین پاهای ایرانی به اسم پا رو پا هستش. پا رو پا هم داره میگه، داره داد میزنه که من قراره بیام و از جلوی پای دیگم رد بشم. باز زیر مجموعه پاهای کراس در واقع میشه. ما 2 تا کراس یاد گرفتیم، یکی کراس بک، یه دونم پا رو پا که الان میخوایم انجامش بدیم. پا چه شکلیه؟ برعکس پاهای دیگه 2 شمارشی نیست، بیشتر 3 شمارشیه. ولی وقتی سریع انجام بدید میتونید 1 و 2 3 و 4 هم بشماریم. جدای از اونا بریم یه بار حرکت پا رو ببینیم. نگاه کنید. یه چیزی که خیلی توی این پا مهمه نحوه گذاشتن پای بچه ها. واسه اینکه ظریف‌تر دیده بشه، اون نکته‌ای که تو ویدیو اول بهتون گفتم، پا رو یه ذره به بیرون میچرخونم و به مسیری که دارم میرم پا رو بر نمیگردونم. ظرافت حرکتم رو کم میکنه. پس یک کوچولو چرخش خارجی پا دارم موقع انجام دادن حرکت. حالا از صفر چیکارش میکنم؟ پای راست شروع میکنم. میگم 1 گامو بر میدارم 1، ولی یکم لگنم چرخیده، بالا تنم سمت مخاطبمه. 2 پای دیگه میاد کنارش. 3 تایمیه که پاهای من یه جفت ریز میشه و دوباره میچرخم به مسیری که میخوام حرکت بکنم. دوباره 1 2 3. دوباره 4 5 6. دوباره 1 2 3. دوباره 4 5 6. پشت سر هم 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. یه پا رو میذارم پشت بندش، پای دیگم همراش میره. اینجوری تو ذهنتون باشه که حتما باید پای برعکسم، پای مخالفم بره به جهت مخالف. اگه اولی رو رفتی و دومی و ناخودآگاه موافق اومدی، خودت متوجه میشی یه جای کار ایراد داره و این اکثرا اشتباه خیلی از بچه ها هست. با تمرین واقعا قابل انجامه و من اینو گارانتی میکنم. بریم تکرارمونو. 3 2 1 برو. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. اگه یادتون باشه باید هر حرکتی که یاد میگیری بتونی تو جهت‌های مختلف هم اجرا کنی، چون تو موقع رقصیدن یه دونه جهت نداری. فقط روبرو قرار نیست برقصی. تو شاید مخاطب سمت دیگه هم داشته باشی، باید بتونی سمت چپت هم بچرخی، پشت سرت هم بچرخی و سمت راستت هم بچرخی. پس این جهت ها رو هم تمرین کنید. بعد از اینکه یه جهت رو مسلط شدید، حرکت رو مسلط شدید، بگید بذار یه چالشی انجام بدم، بذار یه چرخش ریزی داشته باشم ببینم چه شکلی دیده میشه حرکاتم. پس اینو اصلا فراموش نکنید. آخر ویدیو حتما این کار رو با هم دیگه انجام میدیم. بریم سراغ انجامین حرکت پا. به این حرکت پا میگیم پای ترمز. حالا چرا ترمز؟ چون انگاری تو میخوای حرکت کنی ولی جلوی خودتو میگیری، ترمز میکنی و همون گامی که گذاشتی جلو رو برمیگردونی سر جاش. یه بار نگاه کنید. من وای میستم، گام راست جلو عقب، گام چپ جلو عقب. عقب میاد جفت میشه. خب
راست جلو عقب جفت، چپ جلو عقب جفت. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. خیلی حرکت ساده و قشنگیه. حالا این کار رو کیا انجام میدم؟ یه موزیکی پلی میشه که وقتی میخوام برقصمش دلم میخواد پا رو پا برم، ولی بیش از حد پا رو پا براش آرومه و باید سریعتر انجام بشه، ولی من فرصتش رو ندارم. اون موقع من به بچه همیشه میگم از پای ترمز استفاده کن، یعنی گام به جلو گذاشتنش رو که یاد گرفتی، بعد بیا اونو ضربدری بذار جلو، ضربدری به سمت راست و چپ خودت حرکت بده پاتو. این خیلی کمک میکنه که شما بتونید با موزیک بهترم هماهنگ بشید. پا رو پا رو ما اکثرا بچه‌ها توی موزیک‌هایی استفاده می‌کنیم که ضرباهنگ پایینی داره، چون 3 شمارشیه دیگه، به من فرصت میده که حرکت رو انجام بدم. انقدر موزیک سریع نیست. آخرین حرکت پایه‌ای که خیلی کمکتون میکنه حرکت پایه خیلی قشنگی داشته باشید. بهش میگیم پای ساید. دیدید خیلی‌ها موقع رقصیدن پای خوشگلی مثل سالسا دارن میرقصن. این پای سایت خودش کمک کننده است که شما بتونید اون گام ها رو هم یاد بگیرید، ولی اول اینو یاد بگیرید. پا رو جفت میکنم وای میستم، نگاه کنید، و از مرکز که پاها جفته یک پای راست رو میبرم راست، برمیگردونم جفت، پای چپ رو میبرم چپ، برمیگردونم جفت. شمارش هم دقیقا همین شکلیه. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. 1 و 2 3 و 4 5 و 6 7 و 8. خیلی ساده بود نه؟ الان کاری که ما قراره بکنیم چیه؟ الان ما سعی میکنیم بعد از اینکه این 6 تا پا رو یاد گرفتیم، اول بریم برای خودمون 2 تا پا رو برداریم و بگیم که من میخوام 4 تا این پا رو انجام بدم، بلافاصله پشتبندش برم سراغ پای بعدی. بعدن که این 2 تا رو یاد گرفتم دوباره برمیگردم از اول، میخوام پای 1 رو برم، 2 رو برم، پای سومی رو بچسبونم. شاید سوالتون این باشه که حتما باید این پاها پشت سر هم انجام بشن. نه، بسته به موزیک شما میتونید گلچین کنید و مثلا 2 تا پا رو اول انجام بدید، یکی اول انجام بدید، یکی رو ببرید آخر انجام بدید. برای تمرین بهترین پیشنهادی که میتونم بهتون بدم اینه که دستاتون رو بذارید تو جیبتون و فقط موزیک رو میذارید، با پاهاتون سعی کنید برقصید، انگاری که فقط میخواید گام بردارید و اون گام زدن حرکت شما رو نشون بده. دوست ندارید از دستاتون استفاده کنید، فقط اینجوریه که میتونید تقویت بکنید. حالا چه تایمایی ما پاها رو ترکیب میکنیم؟ مثلا میگی من نمیدونم کی پامو عوض کنم. بریم بهتون بگم که این کار رو انجام بدید. ساده ترین راه، یکی از ساده ترین راهایی که من میتونم پامو تعویض کنم اینه که موقعی که پام جفت شد برم سراغ حرکت بعدی. مثلا دارم سوزنی میرم، پاهام جفت شد، حالا میتونم استپتاچو بهش بچسبونم. دوباره استپتاچمو 4 تا رفتم یا 8 تا رفتم یا 16 تا رفتم، جفت که شد، حالا کراس رو میتونم اضافه کنم، چون همه حرکات ما از جفت شروع میشه دیگه. این جفت میتونه یه جوری نقطه صفر حرکت تو باشه، بسته شدن حرکت تو باشه. این خیلی بهت کمک میکنه. خب میبینید همه رو دارم این کار رو انجام میدم. حالا من اینجا اصلا پس و پیش نکردم. الان بعد صحبتم که ویدیو میذارم براتون، اول مرتب میرم با تکرار بالا، بعد پس و پیششون میکنم. خب و بعد با حرکات دست خیلی ساده ای که یاد گرفتید توی ویدیو اول که اینجا لینکشو براتون گذاشتم تو دیسکریپشن هم هست، میتونید مچ کنید این حرکات دست و پا رو با هم. پس آخر ویدیو این ترکیب کردن دستای خیلی ساده با پاها هم هست. همینا رو یاد بگیرید، همینا بذارید تو بدنتون بشینه، یه هماهنگی عصب و عضله پیش بیاد تو بدنتون، بعدن انتظار داشته باشید که حرکت‌های دیگر رو اضافه کنید. تو ویدیو بعدی که قرار حرکات دست رو هم بهش اضافه بکنید و بعد قراره تو حتی ویدیوهای بعدی یاد بدم چجوری به آهنگ گوش بدی که بعد بتونی روی موزیک هم حرکاتت رو پیاده بکنی. ولی داریم از پایه خیلی گاماس میریم جلو. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودید.
خوشحال میشم که از کانال من حمایت مالی بکنید. از بخش تانکس، بچه‌ای که خارج از ایرانن این امکان براشون هست، هر چقدر که دوست داشتن خیلی منو خوشحال میکنن. اگر نه که میتونید لایک بکنید و کانال منو به دوستاتون پیشنهاد بدید. مرسی از همراهی شما. تا ویدیو بعدی، فیگورهای دست جذاب پایه و کاربردی و ساده و قشنگ. خدا نگهدار. بریم که با موزیک اجرا کنیم. اولین حرکت پای سوزنی، حالا پای گام پهلو گام ضربه، حالا کراس بک و یا ضربه به عقب رو دارم میرم. تکرار رو بالا میگیرم تا جایی که موزیک اجازه بده گامو عوض کنم. پا رو پا میرم ولی خیلی فاصله بین پاهام کم و کوچولوه و پشت بندش پای ترمز رو میرم. دقت کنید، سعی کنید به جهت‌های مختلف هم حرکت‌ها رو انجام بدید. 4 تا پشت سر، دوباره 4 تا به سمت دیگه میرم و اینجا استاپ. حالا ساید تو ساید یا گام به پهلو. دقت کنید پا رو جفت میکنم، عوض میشه. حالا دوبار یه سمت، دوبار یه سمت دیگه، دوباره تکرار. دارم تنوع میدم به حرکت. حالا از اول دقت کنید، سعی کنید رو ریتم موزیک بمونید. با موزیک بشکن بزنید، خودتون اون بشکنه داره به شما ریتم موزیک رو نشون میده و همراه اون سعی کنید حرکت کنید. کراس بک میرم، دوباره گام به عقب. عالی، خیلی خوبه. همینجوری همراه من بیاید. اینجاها موزیک مکس داره، منم باش مکس میکنم، بی وقفه حرکت نمی کنم. دقت میکنید؟ الان قشنگ همراه من میتونید انجام بدید با پای موافق من دقیقاً. حالا پای ترمز، راست جلو چپ جلو، راست جلو، نیم رخ میشم، مخاطبای نیم رخم ببینن. گام جلو رو دارم ضرب دری میزنم. دقت میکنید ترمز رو ضرب دری میزنم که بتونم با شبیه پا رو پاش کنم. ولی اینجا موزیک داره آروم میشه. یه دونه میرم مکس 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 مکس، دوباره مکس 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 مکس، تکرار میکنم و حالا حرکت رو عوض میکنیم. دوباره به پهلو. دقت میکنید کجا پا رو عوض میکنم؟ جایی که موزیک داره بهم اجازه میده و پاهام جفت میشه. دوباره پا رو میرم. حالا کم کم میخوایم که حرکات دستم بهش اضافه کنیم، دستایی که تو جلسه 1 کار کرده بودیم. باز دارم تکرارها رو میرم. دقت بکنید، همراهی کنید. استپ ساید. میدونم اوایل تعویض پاها سخته ولی بعداً عادت میکنید. حالا با چرخش مچ دست رو به بالا و بعد دوباره چرخش مچ دست رو به پایین با چرخش انجام میدم. چرخش ها رو هم جدا قراره ویدیو براتون بذارم. ببینید اینا رو همه رو با هم کار کردیم. با کف دست روی دست، رو به بالا، رو به پایین، رو ساعت 3 و 9 دست رو نگه داشتم. استایلم رو حفظ کردم. دست رو به بالا و پایین بال زدن میگیم بهش. حالا دارم با پای استپ ساید باز مچ رو میچرخونم. رو 3 و 9، رو 12، رو 6، 3 و 9. آروم آروم میام رو ساعت 12 و آروم آروم برمیگردم. حالا این قسمت ببینید سر رو دارم به شونه نزدیک میکنم، یه جورایی حالت اشوه داشته باشه و پشت بندش باز هم پا رو پا. ببخشید مجبورم صحبت کنم بچه ها، میدونم گاهی رو مخ میره ولی کار دیگه ای نمیتونم بکنم که کپی رایت نده موزیک. آفرین به شما و باریکلا.